دوست اوید گرم در آغوش گیر رسم خوبی تاجیکان را گم مکن. این مصرع شعر شاعر ارجمند میرزا ترسنزاده در مجموع غایه‌های مهمان نوازی و خوشپذیرایی مردم تاجیک را معرفی و بیان می‌سازد. مینا گلی این بیان شاعر شیرین کلام را بار دیگر تصدیق نموده مهمان نوازی مردم این شهروند استرالیایی را به وجد آورده بود. هدف مینا گلی دوند استرالیایی این معرفی دولت تاجیکان از جهت ذخیره‌های بزرگ آبی و مساعدت بهر پیشگیری بی‌آبی و تنقیصی آب در سیاره زمین میباشد. This honey that your trip is like this honey sweet and success. My trip already been like honey. Yes, like honey. And thank you. مینا گلی را با هیئت همراهانش در درآمدگاه شهر رئیس شهر خاروق نظرزاده رضا شادی و ساکنان مرکز ولایت خوش استقبال نمودند. در صحبت رئیس شهر گفت که دولت تاجیکان نه تنها دارای ذخیره‌های بزرگ آبی بلکه دارای ذخیره‌های بزرگ ذهنی و فرهنگی والا میباشد، چون در دیگر شهر و نواحی مملکت در مرکز ولایت نیز هر گونه نیت نیک با دستگیری‌های عمیق جانبداری میگردند. این عمل مینا گلی که راهپیمایی به خاطر توجه به ذخیره‌های بزرگ آبی تاجیکستان و برطرف نمودن تنقیصی آب در جهان می باشد بر حق قابل دستگیری است. باید گفت که سفر مینا گلی به تاجیکستان بار نخست نبوده تراوت طبیعت تاجیکان ایرو کایها باز به وجد آورده است. Through big cliffs of rock rising up above us, and every time we turn مینا گلی این راهپیمایی خویش را به پیشنهاد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وابسته به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار برای سالهای 2018-2028 اعلان گردیده بخشیده خویش را جانبدار تشبث حکومت جمهوری تاجیکستان وابسته به مسائل آب در جهان می حسابد. body is tired, but my heart and my mind are not tired. And I forget my body when I see the welcome from the people of Horog. مینا گلی میگوید آب این حیات است، به آب زندگی نیست. هر یک ما وظیفه داریم که در حاشیه اعلان 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار برای سالهای 2018-2028 کاری را به انجام رسانیم و در عملی گردانیدن آن سهم گذار باشیم. من سهم خود را در این راهپیمایی و پیاده‌گردی میدانم و میخواهم با همین بار دیگر توجه عالمیان را به دولت دارای ذخیره‌های بزرگ آبی تاجیکستان جلب نمایم. I love Tajikistan. I love the environment. The beauty of your country is unbelievable. Before I came, I never knew too much about it, but people had told me you will love Tajikistan. When you go there, you will never want to leave. And you know what? They're right. من تاجیکان را دوست می‌دارم. این طبیعت عالم‌آرام، آب و هوای تازه، نفسکشی آزاد، زیبایی بی‌مثل و بی‌مانند را دوست می‌دارم و به مردم این سرزمین کلاً محبوبیت دارم اظهار داشت ورزشگر دوند استرالیایی مینا گلی. پیشوازگیری صمیمی در مهمانخانه سرین شهر خاروق ادامه یافته. در اینجا رئیس شهر خاروق نظرزاده رضا شادی معاونان کارمندان دستگاه رئیس شهر خاروق برای مهمانان تحفه‌های خاطروی را تقدیم نمودند. در مهمانخانه سرینا مینا گلی و هیئت همراهانش با خانه عرفی تاجیکان کیهستان، عرف و عادت‌ها و دیگر عنعنه‌های ساکنان این منطقه کوهی شناس گردیدند. در پیگیری موضوع 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار گفته شد که برای تاجیکان آب نه تنها همچون یک دارایی طبیعی و نعمت بزرگ و ذخیره منطقه بلکه مفهوم آب با روزگاران این مردم توهمی کامل داشته. خصلت‌های نیک و رفتار خوب با مفهوم آب هم معناست به سان آب و آبروی انسان و آب و آبادانی.